درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به دومین قسمت سریال بامباشکابیری یا نیمه تاریک من هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. بعد از اینکه کنعان و لیلا از بیمارستان میان بیرون، به یه دختر دستفروش کتاب برمیخورن و کنعان تمام کتاباشو میخره و توی ماشینم یکی از شعرهای آتیلای آیهان رو با اسم لیلا برای لیلا میخونه. بعدم لیلا با تیمش هماهنگ میشه که ببینه راجع به اون شاهد چیزی گیر آوردن یا نه. آخر شب کنعان توی لباس دوان سوار ماشین ادریس میشه و با هم دیگه به یه برکه‌ای میرن و میشینن به درد و دل کردن و ادریس میگه من این بار واقعا نمیدونم باید بهت کمک بکنم یا نه. دوان میگه اون مرتیکه کنعان، احساس میکنم که اون آدمیه که باید ازش انتقام بگیریم. این همه سال از هیچ چیز خبر نداشت و عشق و حال کرد. باید از دماغش در بیاد. ادریس میگه اون چه گناهی داره؟ دوان میگه پس گناه من چیه؟ صدای جیغایی که توی آسمون میرفت توی گوشمه. مگه تو اونجا نبودی؟ فلش بک میخوره به زمانی که کنعان توی نوانخونه بوده و اونجا آتیش میگیره و یه دختری به اسم زینب حبس میشه و نمیتونه بیاد بیرون. کنعان جیغ میزنه و صداش میکنه و سازدهنی دختر رو بر میداره و یه مردم میاد دنبالش رو میبرتش. دوان میگه من احساس کردم که تو میتونی کمکم کنی، به خاطر همین اومدم دنبالت. اگر که فکر میکنی نمیتونی از هم جدا بشیم. ادریس میگه جدایی نداریم، تا وقتی که بمیریم با همدیگه هستیم. دوان میگه تو باید خوب اینو درک کنی، ما جنایت نمیکنیم، آه مظلوم اونجاست. ادریس سازدهنی بچگی زینب رو به دوان میده. دوان یادش میاد که توی نوانخانه یه مردی اونجا رو به آتیش میکشه. میگه من همه زندگی کنعان رو میبینم. زندگیش میکنم ولی اون از وجود من باخبر نمیشه. تنها چیزی که پیدا میکنه یه پوچی بزرگه. صاحب واقعی اون بدن اون یارو نیست، منم. اون مردی که نوانخانه رو به آتیش کشیده الان زباله‌گرد شده و دوانم با بیل میره دنبالش و اون مرد بهش میگه تو کی هستی؟ دوان میگه نمیدونم، شاید کسی که صدات رو ساکت میکنه. خودت تصمیم بگیر. 7 سپتامبر 1995 چه اتفاقی افتاد؟ من میدونم چی شد، اما اهمیتی نداره. مهم اینه که شماها بفهمین که چی شده. پدر کنعان خواب زده میشه و یاد زمانی میفته که کنعان میرفت زیر میز و به حرف پدر و مادرش گوش نمیداد و میگفت چند بار بهتون بگم اسم من دوانه، چرا نمیفهمی؟ لیلا راجع به تحقیقات میپرسه و رفیق میگه کسی رو اونجا ندیدیم جز یه دیوونه که اونجاها میپلکه. وقتی که کنعان داره صبحونه میخوره میبینه که یه ایمیل از طرف قاتل براش میاد. به بوکت زنگ میزنه و بهش میگه که این یه اتفاق عجیب افتاده و یه ایمیل از قاتل برام اومده. بیانیه‌اش رو فرستاده که ما بخونیم. توران میاد خونه پسرش رو میگه دیروز انگار توی فکر بودی. اومدم ببینم مشکلی چیزی داری. نتونستی پیش مامانت انگار حرف بزنی. یه روانشناس آشنا سراغ دارم. اگر میخوای برو پیش اون. کنعان میگه این دیگه چجورشه؟ اگر بگی که پدر پسریم و یه شام میخوای دعوتم کنی و اونجا درد و دل کنیم یه چیزی، ولی روانشناس دیگه خیلی زیادیه. وقتی که کنعان میره لباس بپوشه، توران یه خودکار دوربیندار میذاره توی جا خودکاری. بعدم موقعی که دارن میرن بیرون متوجه سازدهنی میشه که روش نوشته زینب. از کنعان میپرسه این چیه، مال کیه؟ چجوری اومده اینجا؟ کنعان میگه نمیدونم، فکر کنم یکی از دوستام هدیه داده. حالا ممکن بود روش هر چیزی نوشته باشه، به هر حال یه سازدهنی قدیمیه دیگه. تو خونه لیلا صحبت آزاد شدن طاهر هست و عروسشون میگه ممکنه که اون اتفاقات رو فراموش نکرده باشه. اکرم میگه یعنی چی که فراموش نکرده باشه؟ کی میخواد با لیلا چیکار کنه؟ تا زمانی که من زنده هستم کسی نمیتونه به لیلا آسیبی برسونه. طاهر آزاد میشه و یکی از دوستاشم میره به استقبالش. لیلا میاد به دیدن پدرش رو میخواد تنهایی باهاش صحبت کنه و ازش میپرسه که با حمدی آتیل بای آشنا بودین؟ پدرش میگه نه، من نمیشناختمش. لیلا عکس رو به پدرش نشون میده و میگه موقع تحقیقات پیدا کردم. اکرم میگه این دوست اورهان خودمونه. اون زمان اومده بود پیشم که یه شرکتی رو بزنیم. وقتی لیلا اسم شرکت رو میپرسه اکرم چیزی نمیگه و میگه نمیدونم، یادم نمیاد. رئیس کنعان توی شبکه خبر میگه اگر تو این ایمیل رو نخونی میدم یکی دیگه بخونه. مراد میگه نکهت اگر این مرد واقعا قاتل سریالی باشه و بیانیه اون رو بخونی میدونی چی میشه؟ نکهت میگه برای من رکورد ریتینگ مهمه. مراد میگه سوالم اینه چرا طرف کنعان رو انتخاب کرده؟
کنان میگه چرا؟ کسی از من در این حوزه معروفتر هست؟ هنوز لیلا پیش پدرشه که طاهر با دوستاش میاد اونجا و همه خانواده خیلی خوشحال میشن و لیلا چشماش غمبار و اشکبار میشه و بلا به دور میگه و برادرش میگه زندان تموم میشه جناب دادستان، ولی بعضی چیزا تموم نمیشه. لیلا با عصبانیت و ناراحتی از خونه پدرش میره. کارگردان برنامه و کنان نظرشون اینه که فعلا این بیانیه رو نخونن و دست نگه دارن. وقتی که از اتاق میان بیرون، نکهت به یه نفر زنگ میزنه و میگه توی یکی از اکانت‌های اینستاگرامی بنویسین که قاتل بیانیه داده. لیلا به دستیارش دستور میده که بیوگرافی تجاری حمدی آتیلبای رو پیدا کنن و همه کارهایی که انجام میداده رو برای لیلا بیارن. بعدم از شبکه‌های اجتماعی مطلع میشه که قاتل بیانیه داده و به کنان زنگ میزنه و ازش میخواد که بیانیه رو براش بفرسته و میگه اگر این کارو نکنین یعنی اینکه مدرک دست شماست و دارین از قاتل دفاع میکنین. بعدم بیانیه رو میده به رفیق و میگه ببین از کجا فرستاده شده و به یه روانشناسم خبر بدین. کنان به مراد میگه اون قاتل چون که ما هیچ کاری نکردیم فکر میکنه که ما مقصریم. مراد میگه آخه ما باید چیکار میکردیم؟ داداش یه جوری حرف میزنی که انگار رفتی نشستی با قاتل شام خوردی. چجوری میفهمی که اون چی فکر میکنه؟ کنان میگه نه، ولی خب آدم اگر یکم فکر کنه و خودش رو جای اون بذاره به اینجا میرسه. لیلا با دوستش نهار میخورن و مشاور املاکی زنگ میزنه و با ترغیب دوست لیلا به مشاور میگه که بیا توی دادستانی تا قرارداد خونه رو بنویسیم. نکهت میاد سر کنان داد و بیداد میکنه که چرا نمیخوای بیانیه رو بخونی؟ اگر تو نخونی میدم کس دیگه بخونه. کنان بهش میگه اگر تو این کارو کنی دیگه منو اینجا نمیبینی. بعدم به لیلا زنگ میزنه و میگه اون ایمیلی که بهتون فرستادم اگر توی هر رسانه خبری ببینم که پخش شده باهاتون در میافتم. لیلا بهش خاطر جمعی میده که اون بیانیه از دادستانی بیرون نمیره. یه نفر به اکرم زنگ میزنه و راجع به اون عکس ازش سوال و جواب میکنه و اکرم میگه فکر نمی‌کنم، نه من خوبم، ولی فکر میکنم که یه تهدید بوده باشه. همون جوری که گفتم چیزی نیست. بعدم یکم با پسرش گپ میزنن و طاهر میگه من میخوام با همین دوستم یه کارایی را بندازم. اکرم زیاد از دوست طاهر خوشش نمیاد. دوست ادریس که توران رفته بوده ازش سوال جواب کرده بوده میاد به دیدن ادریس و میگه حدس میزنم که قاضی یا دادستانی بود که اومده بود و از تو پرس‌وجو میکرد. گفتم تو دردسر افتادی. ادریس میگه چیزی نیست. من همیشه برای امور دنیا توی دردسر هستم. نگران نباش. توران هنوز دنبال ادریس میگرده. که لیلا میاد توی اتاقش و بهش میگه یه بیانیه از طرف قاتل اومده و برای پسرتون فرستاده شده. یه عکس از دست و پا بسته بودن سوژه بعدی قاتل برای کنعان میاد و کنعانم اونو نشون نکهت میده. توران جلوی لیلا به پسرش زنگ میزنه و راجع به بیانیه ازش سوال جواب میکنه و کنعانم به پدرش میگه تازه یه عکسم برامون اومده که نوشته اگر کاری نکنین این مردم کشته میشه. لیلا از اونور میگه آقا کنعان لطفاً توی پخش زنده اینو نخونین. اکیپ‌ها دارن روی آدرس ایمیل تحقیق میکنن. میفهمیم واقعی هست یا نه. کنعان توی زمانی که میخواد خبر بخونه سربسته راجع به این که قاتل براشون ایمیل فرستاده صحبت میکنه و به مردم اطمینان میده که هیچ وقت خبر دروغ براشون نخوندن و صدای مظلوم ها بودن به جای ظالم ها و قاتل ها. رفیق به لیلا خبر میده که اون آدرس نزدیک شیله هستش. به اکیپ گفتم که جمع بشیم و بریم بررسی کنیم. شب وقتی که کنعان داره میره خونه پلیس جلوی ماشینشو میگیره و میگه لطفاً پیاده بشین. کنعان میگه میخوام بدونم برای چی جلوی ماشین منو گرفتین. اونا میگن دوستان آقا کنعان رو بیارین. مادر کنعان از اینکه شوهرش صبح رفته خونه پسرشون و بهش خبر نداده ناراحته و میگه چرا از من اینجور چیزا رو مخفی میکنی؟ پلیسا کنعان رو میارن پیش لیلا و میگن خانم دادستان همون جوری که دستور دادین شخص رو آوردیم. کنعان توی کبابی میگه آفرین آقایون باورم نمیشه که منو به اینجا آورده باشین. میشینه روی صندلی و به لیلا میگه نمیدونی که چه جنگ بزرگی رو شروع کردی ولی من به حسابت میرسم. میشینن کنار هم و به مشروب خوردن و کباب خوردن و گفتگو. کنعان به لیلا میگه اگر مثلا بهت بگم که عاشقت شدم چه فکری میکنی؟ لیلا میگه خب فکر میکردم که میخوای با من بخوابی و چند روزی خوش بگذرونی.
مردا فقط عروسکاشون عوض میشه. من توی زندگیم زیاد آدم دیدم کنعان. مردی که چون سوپ خیلی داغ بوده زنشو با اره سر بریده، یا بچه‌های 15 ساله‌ای که با تبر باباشون رو کشتن. همه این آدما خیلی معمولی بودن. بچه‌هایی که آینده‌های خیلی درخشانی داشتن. مگه از بیرون انقدر همین حمدی آتیلبای مگه از بیرون انقدر خیر به نظر نمی اومد؟ ولی بدیایی که کرده کل جهنم رو پر میکنه. کنعان میگه تو چرا این شغل رو انتخاب کردی؟ لیلا میگه به هر حال یکی باید این شغل رو انتخاب میکرد. دیگه آدم وقتی که عاشق بشه خودش میفهمه، نیازی به گفتنش نیست. مادر لیلا وقتی داره قرصای پدر لیلا رو میده ازش سوال جواب میکنه که لیلا اومد اینجا بهت چی گفت که به هم ریختی؟ اکرم میگه موضوع مال 25 الی 30 سال پیشه. قضیه حمدیه. امروز بهم زنگ زدن. شاهینده میگه تو رو خدا اکرم، اون قضیه تموم شده، راجع به چیزایی بد حرف نزن، فراموشش کن. اکرم میگه مشخصه که فراموش نشده. کاش به جای مشکل قلبی آلزایمر میگرفتم. کاش تومار مغزی میگرفتم و همه اینا یادم میرفت. شاهینده میگه چندین سال گذشته، قضیه تموم شده. چقدر دیگه باید بگم که فراموش کن؟ تو مجبور بودی که انجامش بدی. به خاطر خانواده‌ات، به خاطر من، لیلا، طاهر این کارو کردی. اکرم میگه تو چی داری میگی؟ میدونی اگر این قضیه رو بشه چی میشه؟ کل ترکیه میافتن دنبال ما. مرگ هم ما رو نجات نمیده، میفهمی؟ حالش به هم میخوره و میفته روی زمین و بچه‌هاش میریزن که ببرنش بیمارستان و طاهر توی ماشین میگه این کار لیلا بوده، حالا نشونش میدم. بهش زنگ بزنین که بیاد. زن برادر لیلا بهش زنگ میزنه و بهش خبر میده که حال پدرت بد شده و داریم میریم بیمارستان. کنعان هم همراه لیلا میره. دکتر بیمارستان میگه از دفعه اول خفیفتره، فقط دچار اسپاسم شده. تحت نظرش میگیریم تا فردا دوباره ببینیم چی میشه. وقتی لیلا و کنعان میرسن بیمارستان، طاهر با لیلا دعوا میکنه که بعد از رفتن تو نه غذا خورد نه چیزی. تو اون عکس رو بهش نشون دادی اینطوری شد و با هم دیگه درگیری لفظی پیدا میکنن سر قضیه زندان رفتن طاهر. لیلا از کنعان عذرخواهی میکنه به خاطر این اتفاقاتی که جلوی اون افتاد. یکم بعد میره بالا سر پدرش و اکرم به هوش میاد و لیلا میگه چرا اینطوری شد؟ تقصیر من بود، درسته؟ اکرم میگه مگه تو چیکار کردی؟ نمیدونم چی شد که یه دفعه افتادم روی زمین. به هر حال چند بار مگه آدم میتونه قصر در بره؟ اگر من چیزیم شد خانواده رو به تو میسپارم. لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون بفرستین. لیلا و کنعان از بیمارستان میان بیرون و کنعان میبرتش لب ساحل و تو ماشین میشینن که یکم حال لیلا بهتر بشه. کنعان میگه تو چرا اینطوری هستی؟ از چی انقدر خشمگینی؟ اون کودک درونت چی شده؟ لیلا میگه اون بچه توی کودکی خودش حبس شده. میشه رازمو بهت نگم؟ کنعان لیلا رو میرسونه جلوی مسافرخونه. بعدش گوشی کنعان از طرف ادریس زنگ میخوره و کنعان دچار تحول شخصیتی میشه و به شخصیت جوان برمیگرده. گوشی رو جواب میده و میگه الو، احمق دست کم تا صبح کنار دختره بود. باشه لوکیشن بفرست برام میام. دوست لیلا میاد پیشش و لیلا شروع میکنه به گریه کردن و درد دل کردن باهاش و بعدم میگه باید برم مسافرخونه، رفیق بهم زنگ بزنه. رفیق زنگ میزنه و میگه اونجا خارج از شهره، یه جایی متروکه. با روانشناسم صحبت کردم، تایید کرده که ممکنه از طرف قاتل باشه. اکیپ رفیق آماده میشن که برن به لوکیشن. کنعان میره توی یه خیابونی و ماشین خودشو میذاره و از توی ماشین ادریس لباسشو عوض میکنه و ادریس ازش میپرسه کنعان هیچ کدوم از این چیزا رو یادش نمیاد؟ وقتی به خودش بیاد چیکار میکنه؟ دوان میگه نه، یادش نمیاد. یه خلأ بزرگ توی ذهنش ایجاد میشه. خودش یه چیزایی از خودش در میاره. ادریس میگه کاشکی میرفتی خونه صبر میکردی تا بخوابه. بابات همه جا دنبال من میگرده. دوان میگه انقدر نگو بابات، اون بابای من نیست. ادریس میگه حالا هرچی، اون میترسه منو پلیس گیر بیاره. حد زده که تو میای سراغ من، چون که وقتی بچه بودیم اومده بودی. راستی گوشی کنعانو یادت نره. دوان گوشیو میندازه توی ماشین کنعان و با ادریس میرن توی سوله و مرد گروگان شروع میکنه به اظهار پشیمونی کردن که من بیگناهم و بذارین من برم و از ادریس میخواد که نجاتش بده. ادریس میگه منو قاطی این ماجرا نکنین، من بیرونم و کمی به اطراف سرک بکشم.
دوان توی چشمای مرد نگاه میکنه و میگه میدونی بوی گوشت سوخته چطوریه؟ یادت میاد؟ فهمیدی چطور گوشتیه؟ مرد گروگان میگه تو رو خدا بذار من برم، خیلی پشیمونم، به اندازه کافی عذاب کشیدم. دوان میگه به اندازه من عذاب نکشیدی. ادریس میگه دوان پلیسا اطرافن. مرد میگه دوان اون بچه‌ای که مریض بود؟ دوان میگه آره، من سرپرستی غم‌ها رو به عهده گرفتم. همشون رو من زنده نگه داشتم و بزرگشون کردم و پرورش دادم. بعدم بنزین رو میریزه روی سر مرد و میگه تا اضطراب اون بچه‌ها رو تجربه نکنی از این دنیا نمیری. گرچه تو در حال سوختن از اینجا میری، دیگه جهنم نمیری. گوشی رو میذاره که صدای مرد رو ضبط کنه و فندکو میکشه. اکیپ هم به ساختمون رسیدن و داخل میشن و با یه عروسک روبرو میشن که صدای مرد گروگان رو در حال سوختن پخش میکنه. دوان وقتی که مرد داره میسوزه شروع میکنه به داد زدن و سرشو میگیره و یاد بچگیاش و اون حادثه‌ای توی نوانخونه میفته. ادریس میاد میبرتش. اکرم خواب میبینه و توی خواب میگه من باید بمیرم و زنش پرستارا رو صدا میکنه که بیان دورو برش. پلیسای گشت میرسن به سوله‌ای که اون مرد داره میرسه و میگن احتمالاً بچه‌ها آتیش روشن کردن. بعد که متوجه میشن یه نفر داره میسوزه میگن گروه امدادو خبر کنی. رفیق جریان رو به لیلا خبر میده و لیلا میگه عروسک رو بفرستیم بررسی کنن ببینن DNA چیزی روش هست یا نه. ادریس به دوان میگه اگر اون مرد و پلیسا پیدا کنن چی؟ دوان میگه باشه پیدا کنن، دوباره آتیشش میزنیم و شروع میکنه به خنده. ادریس میگه به چی میخندی؟ این بچه بازی نیست. دوان میگه بعدی نوبت کیه؟ ادریس میگه چه نوبتی؟ من دیگه نیستم. باقیش رو کنعان و دادستان حل میکنن. دوان توی قایق میخوابه و کنعان روی مبل خونش بیدار میشه. فکر میکنه که سردردش عوارض مستی دیشبه. گوشیشو چک میکنه و میبینه که یه فیلم از آتش سوزی دیشب براش فرستاده شده. سراسیمه از خونش میره بیرون و توران میاد خونه پسرش و خودکار رو جابجا میکنه. رفیق به لیلا میگه اون مرد رو آوردیم بیمارستان. آتش سوزی خیلی زیاد بوده، شاید اصلا زنده نمونه. لیلا دستور میده که دوربینای مداربسته مغازه ها و همه چیز اون اطراف بررسی بشه. نکهت وقتی که خبردار میشه که اون مرد رو سوزوندن و فیلمشو برای کنان فرستادن میگه ما میتونستیم اون مرد رو نجات بدیم. اگر بیانیه رو نخونیم اون قاتل به کشتار ادامه میده. کنان میگه چه بخونیم چه نخونیم چیزی فرقی نمیکنه، ربطی به اینا نداره. نکهت میگه تو از کجا میدونی؟ کنان میگه نمیدونم از کجا میدونم، ولی خدا لعنتم کنه میدونم دیگه. سر خوندن بیانیه با هم دعواشون میشه و کنعان بیانیه رو از توی گوشی پاک میکنه و میگه دیگه نمیخوام راجع به این موضوع چیزی بشنوم. وقتی که از دفتر نکهت میاد بیرون دچار تحول شخصیتی میشه. به شخصیت دوان برمیگرده. میره به سمت دختری که میخواد اخبار ساعت 12 روز رو بخونه و میگه بلند شو، من میخوام خبر رو بخونم. لیلا به رفیق میگه مردی که آتیش گرفته رو به یه اسم دیگه توی بیمارستان ثبتش کنین که شناسایی نشه و رسانه ها خبردار نشن. ندونن که جنایت حمدی آتیلبای ادامه داره. اگر این خبر پخش بشه کار یکی از ما دوتاست. حواست رو جمع کن. مراد میاد به دوان میگه داری چیکار میکنی؟ دوان میگه هیچی، میخوام اخبار بخونم. بیانیه رو میخونم. مراد میگه تو که اونو پاک کردی. دوان میگه مهم نیست، بهم اعتماد کن. دستیار لیلا پرونده های تجاری حمدی آتیلبای رو براش میاره و لیلا متوجه میشه که یکی از امضاهای زیر پرونده ها متعلق به پدرشه. دوان به استدیو خبر میره و انگار که برای اولین باری که میخواد خبر بخونه یکم استرس داره و همه جا رو به دقت بررسی میکنه و شروع میکنه به خوندن بیانیه و میگه گفتم یک بار صدای قاتل باشیم. شاید بهش حق بدیم. لیلا توی دفترش و پدر مادر کنعانم توی خونه و اکرم هم توی خونش دارن خبر رو میشنون. دوان اینجوری ادامه میده و میگه من حمدی آتیلبای رو کشتم و خیلی از شماها رو خواهم کشت. حتی اونایی که میخوان کشته بشن به احتمال زیاد دارن الان منو میبینن و حقشونه که بمیرن. مردم عزیز ترکیه، 2 گزینه براتون در نظر گرفتم. یا با مجرم ها همراهی میکنین یا کنار من میایستی. پسر اکرم متوجه لرزش دست پدرش میشه و اکرم میگه چیزی نیست، دارم اخبار رو گوش میدم. دوان ادامه میده که
به این فکر کنین که چرا بعد از این همه سال دنبال کلی آدم افتادم. شما هم به اندازه حمدی آتیلبای و بقیه مقصرین، چون که کنارشون بودین و چیزی نگفتین. در تاریخ 17 سپتامبر 1995 چه اتفاقی افتاد؟ من میدونم، ولی این مهم نیست. مهم اینه که شما دنبالش بیفتین و ببینین که چی شده بوده. میتونین منو عروسک باز صدا کنین. ادریس به توران زنگ میزنه و میگه تو دنبال من میگشتی. به لوکیشنی که میگم بیا. همین پایینم. پارک روبروی خیابون کنار اسکله. مراد و نکهت به دوان به خاطر خوندن خبر تبریک میگن و نکهت میگه تو که اونو پاک کرده بودی. دوان میگه همچین چیز مهمی رو پاک میکنم؟ البته که نه. پلین وقتی که میخواد خبرها رو جمع کنه میبینه صفحه‌ای که دوان داشته میخونده سفید بوده. توران به ادریس میگه از کجا میدونی که پلیس خبر نکردم؟ ادریس میگه میدونم، چون که اگر پلیس خبر کنی خودت به درد سر میفتی. دنبالم میگشتی، نخواستم خسته بشی. به هر حال هر چیزی که باشه خودت میفهمی. پسرت کنعان. لیلا میاد به دفتر خبر رو شروع میکنه به داد بیداد کردن و با نکهت هم درگیر میشه. کنعان میگه صبر کنین، من ایشونو میشناسم. لیلا گدیز، دادستان کشور هستن. حتی دیشب هم با هم شام خوردیم. لیلا میگه متوجه هستی داری چی کار میکنی؟ به روند بازجویی ضرر رسوندی. کنعان میگه فهمیدم. میشه تنها صحبت کنیم؟ ادریس میگه سوالی که میخواستی بپرسی و بپرس. توران میگه سوالی در کار نیست. حال کنعان خوبه. ادریس میگه لابد خواستی بگی دوان، چون از نظر تو کنعانه. توران میگه برگشت. ادریس میگه اوف، عجب برگشتنی هم داشت. توران میپرسه حمدی آتیلبای کار دوانه؟ ادریس میگه تا حالا که میگفتی کنعان، حالا میگی دوان؟ آره، کار اون بود. قراره بیشتر از این آدم بکشه. توران میگه منو ببین. قسم میخورم همینجا میتونم انقدر بهت شلیک کنم که سوراخ بشی. ادریس میگه چرا از دست من عصبانی هستی؟ آها، فهمیدم. چون که کنعان آدم معروفیه. اگر دوان دستگیر بشه کار کنعان هم تموم میشه. به خاطر همین خوب فکر کن. توران میگه کسی به اسم دوان وجود نداره. ادریس میگه اگر کسی به اسم دوان وجود نداره پس کی عرفان رو زنده آتیش زد؟ لیلا میگه دیشب یه نفر رو آتیش زده. دوان میگه میدونم، خبرش برام رسید. حتما خیلی درد کشیده. لیلا میگه نمرده. خیلی دلت میخواست که بمیره؟ دوان میگه نه، ولی توی ویدیو اینجوری به نظر میرسید انگار که داشت میمرد. الان کجا نگهش میدارن؟ لیلا میگه واقعا موضوع ما اینه که تو نباید این کارو میکردی. ما با هم حرف زده بودیم و به هم قول داده بودی. کی بود که از پایبندی اخلاق رسانه‌ای حرف میزد؟ پایبندیت همین بود؟ من الان این یارو رو چطوری پیدا کنم؟ میلیون ها دیوونه الان زنگ میزنن و میگن من قاتلم. اصلا اگر خودش زنگ زد چطوری باید بفهمم؟ چرا اینطوری نگام میکنی؟ دوان میگه وقتی که عصبانی میشی خیلی جذاب میشی. بعدم لبهای لیلا رو میبوسه. دوستان عزیزم، اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.